مقصد تا بال لط نکردن یا هنوز نه تو تنخواه داری نه تنخواه موجوده خرج خو نمیکنی از بیرون در پیش اجازه ندارم بله یعنی بنده خدا شوام همیشه نانکت بیادری که گرم باشه وقت یخ اینه ترزا نانکت گرم باشه وقت یخ عمرت هم دراز با خودت یک چیز برات میگم اگر دل مرا شور دادی دلک ما پر از مدگیریان میشم باز تو دیگه مجبور هستی که به ما بیادر یک بازگیریان مرا چوب کردن نمیتونی واقعیت اینی میدانی بسیار کلان بود در اینجا میدانی بعضی غرفه ها بود کانتینر ها بود باز حکومت اشرف غنی بود یار خراب کردن پارک جور میکنیم همون تو مان دیگه تو پارک چند تا درخت شوندن با درخت هم کساو نداد خوش شد به نام خداوند یکتا هموطنان عزیز سلام وقتتان بخیر امیدوار هستم در هر گوشه دنیا که زندگی میکنین خوش و خوشحال زندگی کنین و یکی دیگری از گزارش‌های ویژه ما خوش آمدین باز هم برادر کوچکتان حفیظ امیری در خدمتتان است و امروز هم به سلسله معرفی بعضی از نقاط شهر کابل نظر به خواست شما امروز هم آمدیم که تا یک گزارش دیگه بر شما آماده بکنیم. از کجا؟ باز هم به خیرخانه آمدیم. بخشای خیلی کلان داره منطقه خیرخانه و یک به یک دیگه دلست گرفتیم همون رقم شما گفتین ما هم دیگه هر منطقه رو بر شما به تصویر میکشیم. خب تشکر از همتون. گپ دیگه ای که یک چند وقت پیش گله کردیم که می هفته بسیار تند است تیز است یک چند وقت پیش باز هوا سرد شد نه یک وقت باران شد دیگه حالا باز گله میکنیم که خدا کنه که باز یک باران شوه که می هوا زره تغییر کنه به خاطر از اینکه باز دیگه یک رقم بشیمه ما ساختم و می هفته هر قدر که هوا میخوریم بازم نمیشه چون هوا خیلی گرم است. کسایی که در کابل زندگی میکنین متوجه تان باشین و بخصوص کسایی که در ولایت افغانستان زندگی میکنن مثلا مثل جلال آباد اونجا خیلی هوا گرم است. خب به هر صورتش بیایم که از اینجا گزارش خود شروع بکنیم. اینی منطقه را که شما میبینین این میره گولایی مسجد میگه. شما گفته بودین که به گولایی مسجد خیرخانه برو ما آمدیم دیگه نظر به وعده که امروز شما کرده بودم. سلام اینجا گولایی مسجد است. اینی سرک اینی موتر که میبینین میره به طرف پنجشیروات و قسم طرف لیسه مریم دست راست طرف 315 و 500 فامیلی و لوای بابا جان سرک رفته. به این سرک نگاه بکنین به چند ثانیه و یاد خاطراتتان این سرک تازه شوه که این سرکی است که به چند مسیر مختلف یا مشخص که من بر شما گفتم از این مسیر موترها رفت و آمد میکنه. اینی سرک که این طرف رفته مستقیم از اونجا که موترها را میبینین که دور میخوره ما چون تصویرش میبینین نمیبینین اون از قسمتی که دور میخوره رفته به طرف پشت سرک لیسه مریم جایی که فامیلا زندگی میکنه در اون قسمت و سرک مستقیم رفته به طرف فروژه جدید به طرف 315 و 500 فامیلی همچنان از امیر را موتر رفته. این سرک سابقه است. چند سال پیش هم که در این سرک رفته آمد میکردیم این اونمو خیر اول است که تا بالا شاید یگان ذره یک دست زده باشه این طرف با سازی ترمیمش کرده باشن اما اونمو سرک سابقه است. امی تقریبا اگه بگویم امی یک 10-15 سال پیش هم که من در این سرک رفت آمد میکردم این سرک به این شکل باقی است. و چیز دیگه در اینجا ای است که مسجد در اینجا یکی از مسجدهای سابقه در این منطقه همین مسجد است که حالا من بر شما نامش هم
میگم که کدام مسجد است. خب باش که موتر تیر شوه که ما مزاحمت بر کس نکنیم. بیایم پیشتان پدر جان. بیایم. مسجد جامع حضرت غوث الاعظم دستگیر. با خیر باش این شام صبا میگذرد، حیف عمر تو به یاد خدا میگذرد. دل شیشه است دیگه نمیفهم، خیره است معلوم نمیشه. یکی از مسجدهای سابقه است اما نمیفهم که این مسجد چقدر وقت میشه. فقط یک کاکای اونجا شیشته امروز شکر به گپ بزنیم. کاکا سلام. جانک جور است؟ بخیر هستی؟ بخیر خیرتی؟ شکر فضل خدا. چی حال داری؟ کتی گرمی چطور هستی؟ که گرمی خو گرمی هست دیگه. نفس مرا کشیده. ما هم بدتر. بخیر باشی. والا همین با بنده خدا دیگه، بنده میگن بنده ها؟ بله بنده. حالا اگر گرمی زیاد میشه میگن گرمی است، اگر سردی میشه یا یخی میشه میگم یخی است. چی کنیم دیگه؟ هیچ کدام میشه رقم جور نمی. بندای ناشکر هستیم. با هیچ نوع کار خداوند داده که هیچی نداریم. باید با گرمی با سردی به هر چیز شکرگزار باشیم. مسلمان هستیم، خداوند در حالت میاره، بر حالتش باید استوار باشیم. بشک. اینمی که بیادر گرمی هم از طرف از او است، سردی هم از طرف از او است. کلش نازل میشه. بله. اما در این وقتا نمیفهم که چی، باز یگان کسا میگن که نمیفهمیم که چی شده، مثلا یگان زلزله و سیل و این چیزا زیاد شده در این وقتا. برادر عزیز طور است که کلش از نفس خود ماست. اگر خود ما با قانون پروردگار پابند باشیم هیچ وقتی بلا را سر ما نازل نمیکنه. از چوکات مسلمانی که دور هستیم خداوند در بلا را سر ما نازل میکنه. خدا کل ما را خیدم را راست کنه که حالا کل چیز جور شه. خب وقتی که راست باشیم خداوند هیچ چیز سر انسان نمیاره. بنده که بنده باشه هیچ نوع حادثه سر بالاش خداوند نمیاره. اینم یک کنه دوزی میکنم. با راستی با واقعیت هم تو با صادقانه کار میکنم. مگم خدا هیچ تاول سر من نمیاره. چیز که صادق هستم. اما تو پیش هم میری. اما تو پیش میرم. اگر غلط باشم دینمی جان کار من نمیشه. چیز که ما جایی که انسان هر جایی که بود باید در کار خود صادق راست. مسلمان که مسلمان نامش مسلمان باید مسلمان باشه. وقتی که با قانون پروردگار پابند بودی خداوند هیچ تاول سرت نمیاره بیادر. اگر نه که غلط و غلطی کردی خداوند نیست که هر رقم حالت بگوی سرت میاره. چیزا میبینه دیگه. بله خوب از دل جان کده نزدیک است با ما شما. دیگه میگه از چی کده نزدیک استی از شارک گلو نام کده بر انسان نزدیک است. خدا کمت نکنه. درد دل اردیم بود یک رقم. بله قربانش سلامت باشی. خدا شما رو هم تو بدر آرام داشته باشه که بدر است که صدای مردم اینم تو بدر است که با عزت سر بلند باشی. خدا کم نکنه. کاکایم چند سال از دی پیش مسجد غوث الاعظم است؟ 7 سال است. 7 سال است. از مسجد میفهمی چقدر وقت شده؟ از این مسجد دیگه 60 سال باشه. 60 سال. در این منطقه دیگه مسجد است. و یک مسجد پان است به نام ابوبکر صدیق رضی الله عنه دی پان است. دیگه یک دونه دی سر چاره به نام چاریار کبار. دیگه اینمیجا هستیم بیلا با خدا بدرش کنیم. بشک روز روزگار صحیح میچله. شکر از ناشکری نمیکنیم. بنده که ناشکر بود خداوند حالش بدتر میکنه. شکر همین 200 که پیدا میشه از شکر. شکرگزار هستیم. همینطور است. بود دوزی میکنید؟ بله همینجا کنه دوزی میکنم در میدان. همین اولادکای چند تاست؟ اولادکای 6 تا. 3 تا دختر دارم 3 تا بچه. مال خدا. مال خدا. خداوند بانیش. سلامت باشی بیاد خیر بی. فقط خبرت اگه. بعد من یک چای هم تو گرم دادم ترموز دارم بعد میخوری برات پاک. من میگم چای همیشه گرم و چی سرچپه گفت. نانک بیادر است گرم باشه وقت یخ. اینه ترازا نانکت گرم باشه وقت یخ. عمرت هم دراز. با خودت یک جای. با خوش شدم. با همچنان. من خوش آمد. سلام بخیر باشید. تشکر. خب داخل این مسجد یک تعداد بچه‌ها شیشته بودن حالا نیستن. کاکا داخل رفتن؟ دورای واکسین است بله. خودت خوب هستی کاکا؟ شکر فضل خدا خادم مسجد هستیم همینجا کار میکنیم. راست کار میکنی خدا کمت نکنه. بخیر. کلان کار است. آرام باشین بخیر باشین.
5 وقت نماز در این مسجد ادا میشه دیگه؟ بله بله میشه. بدون کدام گپ. بله بله مردم این منطقه بله. تنک 60 سال میشه از این مسجد. میشه 60 سال میشه. از خود چقدر وقت میشه؟ از من 15 سال. 15 سال. بله. ماش داری؟ داریم 50 گزاره میشه نوبت نان نداریم. خانهت باز کجاست؟ نجراب هست. از اونجا دیگه می؟ مسافر هستیم اینجا. چقدر وقت میای و میری؟ فامیل نجراب هست. اولادا چند تاست؟ 3 تا. باز 3 ماه بعد 4 ماه بعد میریم. خانمت باز نمیگه که زود بیا؟ نه مشکلات روزگار است. یعنی من که یگان چیز پرسان میکنم به خاطر از اینکه همین خانم شوهر یا مادر پدر در یک خانواده باید باشه یک جای باشه. خب اگه برای یک هفته در روز نمی باشه به خاطر کاربار صحیح و اگه تو دیر میای دیگه باز حتما یک ذره میگن که یگان گپ یا نمیگن. میگن. بله. میگه زود بیا. بله صحیح دیگه. خب این خانم شوهر که دیگه خدا دوست می داشته باشه که میگن بیا. بله از محبت است. گفتم نه. محبت یکی دیگر است. همین محبت که میبینه خداوندم خوش میشه که این خانم شوهر چقدر که دیگه خدا دوست داره. خیلی ببینی و خیلی با عزت باشی. آرام باشی. همیشه خوشحال باشی. همچنان در عمرت برکت. همچنان شما خوشحال باشه جان جیری خداوند بسیار بسیار تشکر. بخیر باشه. راستی یک چیز دیگه همین ماش همین کسایی که نماز میخوانه بعد باز چی میکنه؟ میان نماز میخوانن ما چیز از خانه ها صدر پرجم میکنن. مقصد روزگارک بشه. خدا میره. خدا خیر بتای مردم اینجا. هم خرما هم ثواب است. بسیار تشکر. بخیر باشید. بسیار تشکر. بیایم که ما شما ماستاستا بریم به طرف باش که این نفر دیگه در جمع این موانع ها را هم فکر میکنم به خاطر از این گرفتن که در پهلوی مسجد کسی موتر استاده نکنه که کدام حادثه یا کدام گپ نشه. این موانع ها را که میبینین زنجیر انداختن در این قسمه. پیشتر من سرک صحبت کردم گفتم سرک سابقه است، اما امی سرک های سابقه را که متوجه شده باشین به دلیل از اینکه بسیار خوب با کیفیت بوده هنوز هم در این چند ساله که مثلا این سرک هم فکر میکنم از اون دوران روسا بوده باشه در افغانستان، شاید از امو دوره بوده باشه. سرک چون سابقه است کیفیتش خوب است، به اون خاطر او قدر زیاد چی نشده، تخریب نشده. منتابس معلوم میشه که یکم دستکاری یکم کردنش. این طرف کونه فروشی هست. من سر کونه فروشی ها پیشتر خود گپ زدم. اینه دیگه ما در جای هستیم همی لحظه که طرف همون سرک پشت لیسه مریم که گفتم به طرف پروژه جدیدم از اینجا راه رفته. سابق که می آمدی در اینجا در این قسمت یک میدانی بود که آل این میدانی آستا خرد شده، اینجا خانه آباد شده. همراه هم کاکای من کم گپ بزنیم. کاکا سلام علیک. چی حال دارین؟ بخیر هستین؟ صحتتان خوب است؟ بخی خیرتی است؟ یک دقیقه پالیتان بشینم مزاحم نشم باز. چی گپ است؟ خب سایه را خو گیر کرده. کاره چی؟ بیکاری دیگه نمیشه قرار شیشیم. روز خدا بیگاه میکنیم. روزا بیگاه میکنیم. در خانه خود بریم لط میخوریم. نان بیار. کی لط میکنه در خانه؟ زن، اولاد، بچه، دختر. ایو قدر هم خونه خواهد بود. والا خود نباشه در صورتی که پیداگر نباشی چطور میشه؟ او میگه برو بیار. مرا مقصد تا بال لط نکردن یا هنوز؟ نه تو تنخواه داری نه؟ تنخواه موجوده. خرج خود نمیکنی از اون بیرون. در پیش اجازه نداره بخواد. بله. یعنی بنده خدا شوام همیشه. حالا خودت حتما گفتی که آقای میگه از لط تیر شده بیخی کشیدن تا اصلا خانم میکشند دیگه نان در. قدرم خو نیست ولی دل من یک رقم چی شکستان که اگه ما به سال شما برسم میکشن از خانه؟ نداره که ما اگه پیداگی داشته باشیم دیگه خانه خوش دارن ما. اگه پیداگی نداشتیم میگه من یک قصه را که به ما میکرد بیبیم قصه میکرد میگفت سابقه همی کلانو که در خانه میامد خلطه سودا که کتشان می بود باز سیفالدین خندان. سیفالدین خندان. شما اون زمان نبودیم، ما بچه بودیم. ما وقتی به دنیا نامده بود. نه همون قصهش خودت بگو، اما تو راست نیست. شاید هم چیزی را که من میگفتم فهمیدی. زمانی که دست پر در خانه داخل میشد زنکه اونجا ساعت بود. اون آقا جان آمد.
اگه دست خالی بتونه میگه تو اومد میخوری. این به این اندازه آنه ما میگه آنه همی چرا میگن که جوانی است؟ جوانی خوب چیز است. جوانی بهترین نعمت. بهتر نعمت است بین. جوانی است که یعنی با زیاد دقیقه آدم هم میباشه. دو سپر میروینی. هر چی خواهش دلشان درشان نریویز. دست خالی گرفتی باز. سایکو این یک چیز دیگر هم نشان میده. همی آدم که دارایی داشت، پیسه داشت، گپا بود، کلگی دقیقه آدم. وقتی که نبود، اونمو این میگه پیاز پیشتر کن. یک دقیقه با توتو میآید. تو میخورید. توتو میخوری. خب نه، من میفهم شوخی میکنن و قدرم نیست. خب خدا کمتان نکنه. من باز چی میگم؟ خدا این میری سفیدا و من با یک بیبی داشتم فوت کرد. باور بکنین که برکت بود. ما باید احترام بزرگای ما را داشته باشیم، یک برکت هستن. این مسئله سودا و یارخ یک شوخی کردن من میفهمم. هر وقت که نباشه در خانه کلان به خاطر که یک لنگر است، باز او قدر میایه که والا چطور هر چی که است، اگر نادار است، اگر به پیسه است، بیکار است، هر چی که است، اما یک برکت است. کتی گپ ما موافق است؟ حالا نمیشه که یک رویداری کنیم که تو را شو هم نکشن است. والا شوق اگه دست پر بریم اگه شما رویدار بره شاید قبول کنن دیگه. یک رویدار یک چند نفری سفید جمع کنیم بریم کار نه. بخیر باشین، تشکر. امی گولایی مسجد خانه از شما همینجاست؟ نی ما پایین تر هستم اینی کوکا اینجا. شما مسجد نیست؟ نه ما لوی با جان هستیم. کاکای مزمی است. بیا بیا تو هیچ یک بیشی که استاد نباشی میگن امی راستی و گپ اصلا از کلانا از کلانا میگه پرسان کو با او خاطر. امین چند سال از دیگه گلای مسجد زندگی میکنیم؟ ما 43 سال شدیم گلای مسجد زندگی میکنیم. 43 سال؟ 43 سال شده. از تو بود تمیشه شده؟ نه از ما 63 سال است. از تو بود میگه نشد. خب از تو بودتان دیگه جای ما از استالف است. استالف جان استالف یک چیز بود داشت. ولایت کابل میایم. من نه استالف آقا میفهم. استالف ما استالف جان است. بالای چی میگه بچه مو چی شعر یادم رفت. خوب یک شیرک هم داره استالف. جای نامی است، جای تخت استالف که میگه نه. استالف داره. در اونجا بسیار مردم با تفریح و چکر میره. مردم میره ولی قربانت در این منطقه که زندگی میکنین دمی 43 سال چی تغییرات آمده در گولای مسجد؟ گولای مسجد کدام تغییرات دیگه نمیده. 20 چند سالش که از این حکومت پیشنگنه همین سرک ما هم تو خرابه که با هم تو خراب مونده. یعنی می تغییرات شد. بعضی بلند منزلات جور شده از پیسای خوب یا ما تو از یا پاشتیر شد. سرک گفتم دوران روسای جور شده. روسا قیر شده. تقریبا 50 سال شکیم تو موندنی. نه همون قیر اولش. اما چقدر با کیفیت بود تا بالی هم ماند. حکومت کارزای و اشرف غنی هم قرار نشد که میگیر شود. خب این یک سرک دیگه چی تغییر؟ دیگه تغییرات چی بگیم؟ اینی میدانی بسیار کلان بود در اینجا. میدانی بعضی غرفه‌ها بود، کانتینرها بود، باز حکومت اشرف غنی بود یار خراب کردن پارک جور میکنیم. اما تو مان دیگه. تو پارک چند تا درخت شوندن با درختارم کساو نداد خوش شد. چی کار بار میکنی؟ اینی غرفه که مثلا صاحب نواسته شدی؟ شکر نواسته است بچه‌ها هستن در غرفه چی سودا میکنی؟ چه بساز یکم آب میوه خوراک کباب دیگه. خب اصلا همین روز تیر میکنی. روز تیر کردن است دق میریم در خانه می. نواسته چند تا داری؟ نواسته شکر 6 تا. 6 تا. چند تا اولاد؟ اولادم 6 تا بچه 2 تا دختر. نام خدا بانشان یک چیز دیگر هم میگم. خدا کنه که قضیه کاکای ما از خودت نباشه، از خودت نیست. نه از ما گپ نیست. از خوب است. حتما کاروبارت جور است. شکر از کاروبار چی می‌بینی با سیاست هم با کار است. یعنی کاکای سیاست نداره؟ داره.
نه سیاست داره شوخی کرده. ما هم شوخی کردیم. بسیار زیاد تشکر. خداوند عمر دراز بتیتان. ما اشتیاق داشته باشه آب یخ آب میوه. اینا میگن که بیادر ریز سفیدا کجاست چای بریم براتون بیارم. کم نکنه کل چیز رسید. دیدین که من گفتم خدا ری سفیدای ما را کم نکنه، بزرگای ما را کم نکنه سر ما. چرا میبینین که کلش با 5 دفعه میگه چای بریم او اینمی محبت از دگو بدار. اینمی کاکگی اینی است. کاکگی های سابق اصلی نیست که یک نفر چای میدادی. کاکگی رقمی نیست که شانای تا بلند بگیری. اما تر از نه جوانایی که اگام تا بار بزنی که ما هستم. نه اینی محبت و صمیمیت و سابقه است. از شما اینا خو ما را گشتن یاد گرفتیم، نان خوردن یاد گرفتیم. اینمی رقم یک نمونه است. یک مثال بسیار خوب. بسیار تشکر. تشکر از شما زنده باشید. تشکر. با امان خدا. خوش باشید. سلامت باشید. خوش باشید. اینی میدانی یک پیشتر گفتن بعض غرفه ها یا بود حالا بلند منزل ها اینا آباد شده. حالا شما میون سیاهی کتک رقم. خب بریم این طرف. یکی از بلند منزل هایی که اینجا تازه جور شده اینجاست. این بلند منزلش تصویرش داریم. بسیار هنوز کارشم تکمیل نشده. مثلا گفتیم مردم ها رنگ و روغنش خلاص نشده که منتها معلوم میشه که اونا بدر 3 و 3 6 7 منزل است. بیایم که بریم. این دکان هم را که میبینین این دکان هم کلش نو است. این سابق در اینی قسمت در گلای مسجد دکان نبود. اینجا کفتر فروشی، کونه فروشی این چیزا در اینجا هست. از خانه‌های سابقه فقط اون قسمت هم دیوال میبینین. وقتایی که ما در اینجا رفت آمد میکردم او رو خانه سابقه رو یک دیوالش معلوم میشه. بعد دیگه همه خانه پخته شده، آبادی شده، یعنی نسبت به سابق. خب دمی سرک میریم پیشتر، اما برای شما چند تصویرم می داشته باشیم. قبل از تصویر یک دواخانه یا یک لوحه که از سابقه که اینجا یک دکتر بود بسیار نامی بود. پیش از این دکتر زیاد کسا مراجعه میکرد. دکتر چشم یا چشم بگویم در اینمی قسمت بود که حالا من نمیفهم اینجا باز است نیست. بله دقیقاً دمی قسمت حدوداً اگر بر شما بگویم که از 20 سالم زیادتر خواهد شد. پوهان دکتر محب الله محب پروفسور امراض چشم مطمئناً که از 20 سال زیاد میشه که در اینجا است. بیادر خوب هستین؟ صحتان خوب است؟ ببخشین بسیار زیاد. چی گپ است؟ جانتان جور است؟ بخیر هستین؟ بخیر هستیم. بخیر باشین. پیش دکتر آمدین همینجا کار میکنید؟ نه همینجا یک چند دقیقه دمی سایه خدا گرفتیم تو. اینجا کار بار نمیکنید؟ اینجا کار بار نمیکنید. بخیر باشین. اینمی دکتر صاحب فکر میکنم که از همین زیاد سابقه کمیجا است. بله این دکتر صاحب بسیار سابقه دار دکتر صاحب بود. نمی گلای مسجد. بله در گلای مسجد و فکر کنم خود این دکتر صاحب فوت کرده و بچه از این بسیار یک دکتر مجرب دکتر چشم و بسیار یک شهرت بالا برخوردار است. دکتر صاحب محب الله محب یعنی باور بکنین من خیلی خورد بودم که خاطر تکلیف چشم پیش دکتر صاحب آمده بودم. یعنی بیشتر از 20 سال. بله من چندین بار مکررن مریضای خود آوردیم و دکتر صاحب خصوصا از ولایت دوردست مشتریای بسیار خوب داره و بسیار یک دکتر مجرب و خوبی بود، از شهرت بالا برخوردار بود و دیگه خداوند جای از این مغفرت و بهشت برین بگردونه. حالا خودی از این در دنیا نیست و با ما نیست و بچه از این کارکرد پدرش و مثل پدروارینش بسیار یک کارکرد و شهرت خوب برخوردار است. بسیار تشکر. خوش باشین. ببخشید مزاحم شدم. بخیر باشین. خب واقعا جگرخون شدیم. دکتر صاحب محب الله محب حیات نیستن. من گفتم شاید حیات باشد. اینجا اما
معاینه خانه شون هم اینجاست. خداوند دکتر صاحب مغفرت بکن. یک خاطره ناخوش بر ما از اینجا باقی مان. به هر صورت کم بیشتر آمدیم از گولایی مسجد. در امی سرک که شما تصویرها را دیدین که دو طرف سرک نام خدا بگویم کونه فروش ها است. از گولایی مسجد تا ختم امی سرک که به طرف لیسه مریم رفته که به طرف فروشی جدید خیرخانه و 315 و طرف لوای بابا جان اینجا از جم سرک رفته. و چیز دیگر که شما تصویرش هم دیدین پارک زنانه خیرخانه است. من نمیفهم که پارک فعال است یا نیست، اما با نمایندگی از کونه فروش هایی که در اینمی دو طرف سرک از گولایی مسجد تا به میجه است، بیاییم که بریم دونمو کونه فروشی اونمو یک دو نفر معلوم میشه که 6 تک از زمای کم گپ بزنیم. راستی یک چیز دیگه هم که اینجا مسجد است، من نمیفهمم مسجد به نام چی است. نام مسجد هم خیر از زمیا پرسان میکنم. سلام علیکم. این تخته کرمبول آمد در کونه فروشی. کرمبول قمت یادم دارم کرمبول خوب صحیح. حتی زاویه که 90 درجه. چی حال داری جانک جور است بخیر است بخیر خیرت است. چی گپاس؟ بیشی. بیشی. این ما با خود چوکی میارم اینجا. این چوکی را میمونم ایدا که مام دیگه. یک رقم چی شده؟ این میجه خود. چی است؟ یعنی میرو روزگار از بیادر که میجه ما و شما فهمیده ششتم کنه فروشی میکنیم. هیچ بیادر حالت افغانستان بیخی خراب است، بیخی در فقر است بیادر. کلگی در بدر خاک بسر است، هیچ کس بیادر جانی پیسه نداره. کل مال خانه خود سودا میکنه، یخچال سودا میکنه، بادپکر سودا میکنه، هر چیزی که باشه سودا میکنه بیادر. فهمیدی؟ وی مگم تو تا چوکی تو بیشی تا چوکی. فهمیدی بیادر؟ گپای خلاص شد یا مانده؟ نه خلاص شد. خلاص شد. بگو یکی دیگه شما بگو. نه بس. نه اگر نگو. اگر یک چیز برات میگم، اگر دل مرا شور دادی، دل که من پر از مدگیریان میشم، باز تو دیگه مجبور هستی که به ما بیادر یک بازگیریان مرا چوب کردن نمیتونی. واقعیت از دل برات میگم، اما با یک لبخند برات گفتم یک آن وقت میگن زیاد که جگرت خون شده کمک لبخند بزن. از جگر خونی زیاد یک وقت آدم خندام میگیره. اما تو راست نه؟ راست. خدا کمت نکنه. اینمی رفیقا یا کلگی را معرفی نکردی، همیشه کلگی شراکت کار میکنه. رفیقم است و برادرم است و رفیقم از بیادر. یعنی مشتریای دکاناست خلاص دیگه بیادر. راستی در اینمی سرک تا گولایی مسجد چند تا دکان کونه فروشی است؟ 70 دانه است. یک 70 دانه. حال یگان تا میگه نو کونه فروشی هم نو فروشی شده و نام کونه فروشی راست است یا نه؟ گپ مردم است. بیادر این مولای نو که از خانه میارن میگن من نام نو است. بگید نو میفروشیم ما بیادر. من نام نو. آفرین الله. چون یک باری که یک داره فهمیدی ها. دیگه اینمی گپا از بیادر دیگه چیکار کنیم؟ خدا کمتان نکنه. قربانت. از شما خوبش از کوچ است. والا خوب دیگه هست دیگه، مقصد برادر زندگی سیر میشه برادر، خیر بشه. خدا رحم کنه بالای کل ما. عمر میشه ان شاء الله. ما شما مردم افغانستان به شک امید داریم. ما شما مردم افغانستان دم گذشته هم سخت جان بوده، مال هم است، آیندهش هم است. ان شاء الله بخیر. تاریخ ما را هم که بخوانیم که فقر و بیچارگی دمی دامنه که ما بوده گفته یگان تا امروز. بله. اما ترس گپای موافق هستیم. زنده باشیم سر. بخیر باشیم. در کونه فروشی پیشتر گفتم کرمبول است، در کونه فروشی هر چیز همه چیز هست. همه چیز هست برادر. کمسایی هم پیدا میشه. چی میگی؟ کمسایی. مردم بیکار است، کمسایی هم بازی میکنه. کمسایی گفتی همون چیزایی که اونمو لدو یا حال کمسایی سابق. شش کلاگک که در کلاه میدادن میزنن تا پیسای تا حالا یک نامش مردرن تر آمد ها؟ بله ها. سابق کمسایی میگفت. بله ها. کدام نفر هم میگفتن از بس که بدر کتم دوست خود بنداخت یک فکایی جور کرده بودن.
همین کمسایی را من یک جای خواندم باز از بس که دیگه بیادر از چی مانده بود دست باز یک چی را گرفته بود یک دستش کار نمیکرد یک چمچه را گرفته بود چمچه بله ها درست بگی شنیدین ما هم اما تو یک چیز بودم بله ها بخیر باشه بسیار گفتی یک 60 70 دکان هست ها 60 70 دکان زیادتر است کمتر نه یعنی یا خود دیگه نو جور شده کلش هر کدام 2 سال 3 سال 5 سال 6 سال هر امسال زیادتر شده حالا کوره فروشی هم زیاد شده مردم از مجبوریت کالای خود لوازم خانه خود میفروشه باش که ضرورت خانه خود رفع کنه مسلمان یعنی حال روز از دام ملک ما بیاد خود میفروشه از بین نان یا در کابل خب مشوار در اطرافا میگم تو گپا شده کل حال اسلام سر ما و شما من پر از به اون خاطر گفتم زیاد بگین مگیرانم میگیره باز زنده باشید آقا جان قربانت برم بسیار تشکر دعا کنین همیشه کمی خدا در این وطن ما و شما بسیار دل ما پر است دعا کن خودت دعا بالای همه ما و شما خداوند رحم بکنه و بیشتر سر ملت افغانستان خداوند رحم بکنه که بدبختی را از سر ما و شما جمله الاسلام دور بگردانه. بسیار زیاد تشکر خوشحال باشین من سر گپای دیگه نمیرم گفتم دیگه که بیادر مردم مجبور شده که بیادر هر چیز آورده بیادر این میشه از مسائل خانه فروخته دیگه بسیار تشکر از کلتان بسیار تشکر با عزت باشین السلام علیکم من خدمتتان میایم چند دقیقه بعد این میری که خلاص کردم میایم پیشتان گپ میزنم بخیر باشین خب این که تو فروشی هم درد دلشان خوش شنیدین گپ زدیم که چی رقم راستی اینجا یک مسجد است من نفهم نام مسجد چی است پیشتر گفتم پرسان کنم یادم رفت نام این مسجد چی است نام مسجد چی است مسجد ابوبکر صدیق این یکی از مسجدایی است که مربوط گلایی مسجد میشه همین گل جمهوریت میشه گلای جمهوریت میشه این طرف باز مربوط گلای جمهوریت گلای جمهوریت باز طرف پروژه جدید تو پروژه جدید میره 500 تومن دیگه خدا کامل خیر باشه مسجد حضرت ابوبکر صدیق خب تشکر از شما که تا این لحظه بیننده گزارش ما بودین ما هم دیگه رقمه که تو شیمه دیگه دست پایم نیست تا فردا که باز هم ما بوجی والا شما غریب هستم بوجی والا شما دخانم دیتا نانشته پیسه ندارم چیز ندارم یکم خوب کوبه صحیح این گزارش خلاص صحیح تا فردا که در یک بخش دیگه کابل با شما گزارش می داشته باشم این بود گزارش ما از گلایی مسجد تا گلایی جمهوریت خداوند یار و نگهدار همه